Bodrut. دوستان اجازه بدید که موضوع رو یک مقدار بیشتر باز کنم و اشخاصی که اقدام به جعل سند دولتی کردن رو خدمتتون معرفی کنم و این آقایون رو بهتر بشناسیم. البته راجبه به آقای معین‌الدین در قسمت قبلی صحبت شد، یه مقدار روش شناخت پیدا کردید، ولی اون کارگردان اصلی شخصی به اسم حمید بروجنی رضوانی هستش که خودشو حمید راهدان معرفی میکنه. این شخص، من بارها گفتم که از بنیانگذاران سازمان علم حق و عدالت هست. این سازمان علم حق و عدالت در ظاهر طرفدار میرزاییه و به اصطلاح سعی میکنن که طوری نشون بدن که به یارومهر و استاد میرزایی ظلم شده و در حقش به اصطلاح اجحاف شده، در صورتی که این سازمان علم حق و عدالت در حقیقت از طرف دشمنان پروفسور میرزایی به وجود اومده و هر زمان که در سطح ایران کنفوتاوا خواست خودشون نشون بده و به یک جایی برسونه، بلافاصله این سازمان دست به کار میشه با شبنامه ها و اطلاعی های خودش، شروع میکنه به اصطلاح به نفع آقای میرزایی تبلیغ کردن، در صورتی که یک تبلیغ منفیه و برای خراب کردن آینده و کار کسایی که واقعا دارن کنفوتاوا کار میکنن اقدام میکنه و اونم به این شکلی که با شبنامه هایی که پخش میکنه القاب خدا بودن، پیامبر بودن، امام زمان بودن رو به یارومه میبندن و طوری اقا میکنن که پروفسور میرزایی مدعی چنین چیزهایی هست و از طرفی هم در نوشته هاشون اسم معالله رو میارن که مثلا آقای میرزایی به خودش لقب الله داده و خطاب به شاگردانش میکنه که منو معالله صدا بکنید. اینا کارهاییه که این سازمان علم حق و عدالت میکنه و صرفا هم همونطور هم که خدمتون عرض کردم، دقیقا زمانی که اینا ببینن که یک پوانی، یک قدم مثبتی برای کنفوتاوا در ایران برداشته شده و احیانا داره پیشرفتی حاصل میشه، با این کارهاشون سعی میکنن که جو و مخشوش کنن و مسئولین و یا مردمان فناتیک و علیه کنفوتاوا بشورونن و بندازن به جون بچه های تاواکار. از طرفی هر دوی این آقایون، آقای روح الله معین‌الدین و حمید بروجنی ملقب به حمید راهدان، در ایران زندگی میکنن. هر دوی آقایون مخالف فدراسیون و برنامه های فدراسیون هستند، اما از همین فدراسیون مجوز دارن که باشگاه داشته باشن و کار بکنن و پول در بیارن و از اون طرف هم که خودشونو آدم های دو آتیشه طرفدار ابراهیم میرزایی میدونن و در این حال مخالف رژیم، مخالف دستاوردهای رژیم و
برنامه هایی که در ارتباط با ورزش ایران انجام میشه همیشه منتقدن و همیشه به قول خودشون خلاف جهت آب میخوان شنا کنن. من اینجا موندم چطور این آقایون در ایران زندگی میکنن، مخصوصا آقای معین‌الدین، و مخالف فدراسیون هست اما کلاسداری میکنه با مجوز فدراسیون، مخالف رژیم هست اما راست راست مملکت داره راه میره، چپ و راست هم در هر زمینه‌ای که شما بخواید ایشون میاد انتقاد میکنه و ککش هم به قول معروف نمیگزه. پس اینجا کاملا مشخصه که پشت این آقایون به یک جایی بسته است که به همین راحتی میان حرفاشون رو میزنن، انتقادشون رو میکنن. شما برید به صفحه های فیسبوک اینا نگاه کنید ببینید که انگار مثلا یک کسی داره در وسط اروپا نشسته داره خلاف مسائل داخل ایران صحبت میکنه و خیالش هم جمعه که خب بیرون از ایرانه، و در صورتی اینا در تهران، در شهرستان ها و در داخل ایران دارن یه همچین کارهایی میکنن و انگار نه انگار، در صورتی که ما میدونیم و از کسایی که یعنی یک شاید بگم یک بیستم این حرف رو در سطح ایران بذارن به حال میان براشون مشکل پیش میاد، به دادگاه میبرن، ازشون بازخواست میکنن و ازشون توضیح میخوان، در صورت که این آقایون به راحتی میان هر اون چی که دلشون بخواد صحبت میکنن و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. این کاملا نشون میده که کاملا پشتشون بسته است، پشتشون گرمه و اینکه اگه هر کاری میکنن در ارتباط با دستوراتیه که بهشون میرسه. یعنی اینکه من چندین بارم قبلا گفتم که مواظب آقای معین‌الدین بچه‌ها باشن، ایشون میاد یک صحبتای به اصطلاح ضد رژیم رو مطرح میکنه که کاملا مشخص بشه که چه کسایی دارن علیه رژیم دارن در داخل ایران صحبت بکنن، که اینا شناسایی بشن و تحت نظر قرار بگیرن. این یکی از مأموریت‌های این جنابه. برای همینم به همین سادگی اومدن یک سند جعلی از طرف دادگاه انقلاب درست کردن بدون هیچ ترس و واهمه‌ای. یعنی کاملا مشخصه که اینا با یک نیروی پرقدرتی در پشتشون دارن هدایت میشن و هیچ ترس و واهمه‌ای هم از هیچ مقام و منصبی در داخل ایران ندارن و پاسخگو میدونن که پاسخگو نخواهند بود. این یه مسئله. مسئله دیگه ای که برمیگرده به این سندی که این آقایون عنوان کردن اینه که میگن در سال 59/11/11 این مأموریت به آقای حسین بروجردی داده شد از طرف دادگاه انقلاب که پروفسور ابراهیم میرزایی رو دستگیر بکنه و در اون نامه قید شده که به اصطلاح مصطفی جریزاده هم با این آقا همکاری کرده برای دستگیری دکتر ابراهیم میرزایی. جالب اینه که همین آقای حسین بروجردی که مأمور دستگیری یورم بوده بعد از مدتی از ایران خارج شده، یعنی از دستگاه حالا اون امنیتی سپاه و اینجور چیزایی که بوده خارج شده، رفته بیرون از ایران، حالا به هر شکلی که تونست خودش به خارج از ایران برسونه و پناهنده شده و به وسیله شخصی به اسم بهرام چوبینه که ایشون یک کتابی نوشتن در 600 و چند صفحه در رابطه با انقلاب اسلامی و مسائلی که در انقلاب اسلامی
انجام شد و به برنامه هایی که ریخته شد به اصطلاح علیه مردم و اینجور چیزا. و این کتابو ایشون در تمام موارد با کسایی که به شکلی مخالف رژیم ایران بودن ایشون مصاحبه کرده و در این کتاب گنجونده. در اواخر کتاب در قسمت هایی ایشون اومده از چندین نفری که در رابطه با دستگیری پروفسور ابراهیم میرزایی شرکت داشتن، مخصوصا حسین بروجردی، با اینها مصاحبه کرده و در انتها هم در کتابش از این آقایونی که باشون مصاحبه کرده امضا گرفته که اینها چه اشخاصی بودن و چه کاره بودن و الان که خارج از ایرانن و به صلاح از دسترس رژیم ایران به دور هستن، این صحبت ها رو کردن و کاملا در صحبت هاشون که انجام شده همه این آقایون چندین نفری که با ایشون مصاحبه کردن و اون تاریخ و وقایع دستگیری ابراهیم میرزایی رو بازگو کردن که اصلی ترینشون همین آقای حسین بروجردیه، میبینیم که تاریخش تقریبا بیشتر از یک سال با تاریخی که این آقای بروجنی و معین الدین اومدن این مدرک رو ساختن فرق میکنه، یعنی اصلا به هم نمیخوره. به هر حال اون آقای بروجردی که این صحبت رو کرده، اینها خارج از ایرانن و همه ما میدونیم که پناهنده شدن و کتاب ها نوشتن در رابطه با مسائلی که داخل ایران داشتن و فکر نمی کنم که بخوان قلوف بکنن یا اینکه مثلا در مورد دستگیری یورومه بیان دروغ بگن، چون واقعیت ها رو آوردن گفتن، یا تاریخ ها رو مثلا حتی بیان دروغ بگن. ولی این آقایون انقدر بی اطلاع هستن و انقدر میبخشید کودن، حتی نرفتن یه مقدار تحقیق کنن بعد این مدرک رو بسازن که حدوداً تاریخ وقایع بیشتر از یک سال با همدیگه فرق میکنه. و همونطوری گفتم چندین نفر به این تاریخ، به اصطلاح به تاریخی که اون در اون روزها این مسئله اتفاق افتاده اشاره کردن که کاملا با تاریخی که اینها در روی این نامه گذاشتن و اون ابلاغی که هست کاملا متفاوته. در اینجا من همینطور که میبینید چندین صفحه که هایلایت هم کردم گفته های این افرادو در رابطه با دستگیری پروفسور ابراهیم میرزایی خدمتتون نشون دادم که واقعا به واقعیت و سندیت موضوع پی ببرید و ببینید که این ناجوانمردا که بعضی مواقع اظهار دوستی میکنن، بعضی مواقع اظهار دشمنی میکنن، بستگی به باد داره و بستگی به شرایط داره و بستگی به اون برنامه‌های کاریشون داره، چطور دارن با آبروی افراد این مملکت بازی میکنن و به اصطلاح میان اینجوری زندگی ها رو به باد میدن. حالا من شانس آوردم خارج از ایرانم، دستشون به من نمیرسه. اگه مثلا اگه من همین به اصطلاح مشکلاتو با ایشون با این آقایون داخل ایران داشتم، ببینید که کار به کجاها میکشید و چگونه میتونستن دست من و امثال منو تو حنا بذارن با کارهایی که در ایران میکنن. برای همین خواستم که روشن بشید که این ریاکارها، این دزدا، این دروغگوها، این شارلاتانها چگونه با آبروی دیگرون به خاطر منافعی که بهشون تعلق میگیره، به خاطر چندرغاز حقوقی که بهشون میدن،
اینجوری میان بازی میکنن.